ز خاک خویش طلب آتش کی پیدا نیست. ز خاک خویش طلب آتش کی پیدا نیست. تجلی دیگر در خوری تقاضا نیست. تجلی دیگر در خوری تقاضا نیست. به ملک جم ندیهم مصری نظیری را. به ملک جم ندیهم مصری نظیری را. کسی که کشتن نشد از قبیله ما نیست. کسی که کشتن نشد از قبیله ما نیست. اگر چی عقل فسون پیش لشکر انگیخت. اگر چی عقل فسون پیش لشکر انگیخت. تو دیل گرفتن نباشی که عشق تنها نیست. تو دیل گرفتن نباشی که عشق تنها نیست.
تو ره شناس نی و از مقام به خبری، تو ره شناس نی و از مقام به خبری. چی نغمه است که در بر بتی سلیمان است، چی نغمه است که در بر بتی سلیمان است. نظر به خویش چنان بستم جلوه دوست، نظر به خویش چنان بستم که جلوه دوست، نظر به خویش چنان بستم که جلوه دوست. جهان گرفت و مرا فرصتی تماشا نیست، جهان گرفت و مرا فرصتی تماشا نیست. بیا که غلغله در شهر دل بران فکنیم، بیا که غلغله در شهر دل بران فکنیم. جنون زنده دلان هرزه گردی صحرا نیست، جنون زنده دلان هرزه گردی صحرا نیست. ز قید و صید نهنگان حکایت آور،
مگو که زورق ما رو شناسی دریا نیست. مرید همت آن را روم که پا نگذاشت، بجاده که در او کوه دشت و دریا نیست. بجاده که در او کوه دشت و دریا نیست. شریک حلقه رند و نباد پیما باش، حذر ز بیعت پیره که مردی برهن حرف نگفتن کمالی گویایی است. برهن حرف نگفتن کمالی گویایی است. حدیث خلوتیان جز برمز و ایمان است. حدیث خلوتیان جز برمز و ایمان است. حدیث خلوتیان جز برمز و ایمان